سلام دوستان عزیز، امروز میخوایم طریقه اسکن نمودن در پرینترهای شارپ MX 354 F354 اینه با شما بگوییم که ما چطور میتونیم از طریق USB و یا هم فلش اسکن کنیم در این پرینترها. از هم اولتر دوستان عزیز، من فلش خود یا هم USB را با پرینتر وصل میکنم. شما ببینید وقتی که USB را با پرینتر انداختیم، بعدا ورقای خود در این قسمت میمونیم دوستان عزیز و بعدا میایم به سیتینگ پرینتر. وقتی که در سیتینگ پرینتر اومدیم دوستان عزیز، شما در این قسمت میبینین USB میموری اسکن گفته. در این قسمت ما و شما USB را انتخاب میکنیم. وقتی که USB را انتخاب کردیم استوریج تور، در این قسمت استوریج تور انتخاب میکنیم. در وقتی که انتخاب کردیم نیو فولدر میگیم. وقتی نیو فولدر گفتیم، در نیو فولدر ما به یک نام انتخاب میکنیم. به طور مثال من انتخاب میکنم یک. نام فولدر ما را یک میمونه. وقتی که اینجا نام فولدر خود گذاشتیم یک، بعد این را سیو میکنیم. یعنی وقتی اوکی میگیم این سیو میشه. شما ببینید من را اوکی میگم. وقتی که اوکی گفتیم این سیو شد، بعدا ما شما در اینجا میایم نام پرینتر خود پیدا میکنیم. یعنی شما دوستان ببینید ما یک انتخاب کردم، نام فولدر ما یک بود. بعدا ما بالای گزینه یک کلیک میکنیم. وقتی که کلیک کردیم یعنی ما میخواهیم که دینامی فولدر دیتای ما اسکن شود و یا هم ورقایی که ما لازم داریم اسکن شود. بعدا ما ایره اوکی میگیم. در این قسمت دوستان عزیز ما و شما میبینیم که ریزولوشنش انتخاب میکنیم. ریزولوشنش انتخاب میکنیم. از اولتر ما و شما میبینیم در قسمت ریزولوشن. در این قسمت میبینیم که ریزولوشن 300 در 300 است و 400 در 400. اگر میخواین که حجمش بالاتر باشه و یا هم زیادتر باشه، شما میتونید 600 در 600 انتخاب کنین. اگر میخواین که حجمش کمتر باشه یعنی سبک باشه، 300 در 300 انتخاب میکنیم. وقتی که 300 در 300 انتخاب کردیم ما ایره اوکی میکنیم. اوکی که میگین این سیو میشه. و ما شما گفتیم که ما میخوایم به شما طریقه اسکن نمودن در این پرینتر را پشت روی نشان بدیم. و در قسمت اوریجینال میایم، شما در این قسمت میبینین که تو سایت بوک لید نشته است. در وقتی که انتخاب میکنیم، بعدا ما این رو اوکی میگیم که سیو شود. وقتی که سیو کردیم و این ما وقتی که ما اسکن میکنیم این پشت روی اسکن میشه که ما بعدا به شما نشان میدم. بعدا ما شما میتونیم از این طریق فرمتش هم انتخاب کنیم. شما در قسمت فرمت ببینید در فایل فرمت. اگر ما بخوایم که فرمتش انتخاب کنیم، در اینجا هر فرمت رو که شما خواسته باشین میتونین بسیار به سادگی انتخاب کنین. فقط اوکی میگین ثبت میشه. بعد از اینکه فرمتش هم انتخاب کردیم، رزولوشنش هم انتخاب کردیم و پشت رویش هم که انتخاب کردیم که باید پشت روی با ما اسکن کنه، بعد از این ما شما اسکن میکنیم. بعدا ما چی میگیم در این قسمت؟ همه سیتینگش وقتی سیتینگش ست کردیم، بعد از ما به اسکن کردن خود شروع میکنیم. در این قسمت وقتی که بالای تکمه فشار میتیم، اسکن ما شروع میشه. دوستان میبینیم که یک ورق دو بار کش میکنه. یعنی وقتی که یک ورق دو بار کش میکنه، به این معنی است که این پشت روی اسکن میکنه. به این خاطر شما مطمئن میشین که دو بار پشت روی اسکن میکنه. تشکر دوستان عزیز، خدا کنه که از این ویدیو شما چیزی آموخته باشین و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین.